تو این ویدیو میخوام واسه تون ترکیب اصلی سبزی آش رو نشون بدم، آموزش بدم که خیلی ساده است. مثلا اونایی که خارج کشور هستن فکر کنن که اینجا نمیشه آش درست کرد، آش بشه هر آشی که تو ایران ما درست میکردیم. سلام بهتون نشون میدم که چقدر ساده شما میتونید اینجا آش درست بکنید. اولین چیزی که احتیاج داریم اسفناج هستش، مثل اسفناج ایرانه، ولی اگه اینجوریشو پیدا نکردین توی بسته‌های کوچیک هستش، بیبی اسفناج بهش میگن، میتونید از اونا استفاده بکنین و تو آشتون بریزین. تمام نسبتاش هم باید مساوی باشه، یه بسته یا یه دسته اسفناج. دومین چیزی که احتیاج داریم گیشنیز هستش و بعدش هم جعفری. این دوتا رو با هم درگیرن چون این دوتا یه تفاوت خیلی جزئی با هم دیگه داره و خیلی اونو اشتباه میکنن سو آقایون. اگه دقت بکنیم میبینیم که از نظر شکل ظاهری خیلی شبیه هم هستن، ولی کاملا دوتا سبزی متفاوتن. این گیشنیز خیلی ترتر هستش و خیلی معطره، راه شناختش هم خیلی آسونه. یه تیکه ساقش رو بشکنین به این شکل لهش کنین بو بکنین، اصلا یه بوی خیلی تندی داره، اینه بوی گیشنیز داره یا بوی تخم گیشنیز. اگه نقل تخم گیشنیز خورده باشین بوی اون یا طعمش عین همونه. جعفری خیلی فرق میکنه، جعفری بلندتر میتونه باشه و خیلی کلوفتره، برگاش هم ضخیمتره. و یه تفاوت دیگرش هم بذاریم درش بودم. ببینید جعفری تو قسمت بالاش برگاش قرار گرفته، گیشنیز هم قسمت پایین هم قسمت بالا، دو تیکه از همیشه. این قسمت پایینش حتما میشه دوتا اینجوری داره، از روی این شما میتونید بفهمید. حالا ممکنه این انقدر باشه، ممکنه انقدر باشه، یا ساقش کلوفتر باشه، نازکتر باشه. ولی ببینیم جعفری قسمت پایین نداره، مثل این نداره. این تمام گیشنیزا همشون دو تیکه است. اینم باز نصف و نصف هستش. بعد میرسیم به قسمت تره. اگه تو ایران زندگی میکنید که تره استفاده میکنید، اگه اینجا هستین تره فرنگی. تره فرنگی همین چیزیه. من معمولا این قسمت سفیدش رو برای سوپ استفاده میکنم، یعنی تا اینجا رو نصف میکنم، اینا رو سوپش میکنم. قسمت سبزش این الان یه ذره سبزش روشن‌تره، معمولا و اینجوری تیره باشه. اینو برای آش یا کوکو سبزی یا سبزی پلو استفادهش میکنم. سبزی پلو هم اسمش رو فکر بد نکنید. ترکیبش کلن ایناست. حالا به اینایی که من اضافه کردم همیشه دو تا سه تا پر شاخه قدری شیوید هم اضافه میکنم. این هم طعمش رو خیلی خوب میکنم. نداره شیوید، نداره سبزی آش، خودم دل بخواه میرزم خیلی خوشمزش میکنم. حالا اگه تو خارج کشور زندگی میکنی یا شمال هستین، گزنه اگه ببینین همیشه هستش اینجا، مثلا تو اروپا شمالی پر گزنه است، تو شمال پر گزنه است. یه دسته خیلی کوچیک اندازه مثلا این 4 تا انگشت من برگ گزنه هم بکنین، البته با حتما با دستکش، و اونم خوردش بکنین تو این آشتون. هم خیلی ویتامین بهش میده، هم که یه طعم خوبی بهش میده. اینم امتحان بکنین بد نیستش، نداره، ولی اگه اینا رو هم بهش اضافه بکنین خیلی خوب میشه. این شو کلا ترکیب سبزی آش ما. حالا بعضی فصل ها هستش که شما اسفناج ندارین، تو ایران اینجوری بودش و ما به جای اسفناج از برگ چغندر استفاده میکردیم. اگه یادتون باشه قدیما اینو استفاده میکردن از فصلی که اسفناج نبود. اینم میتونین جایگزینش بکنین همه. حالا اینا رو من پاک میکنم، پاک کردنش الان بهتون یاد میدم. خرد میکنیم و بسته میکنیم و میذاریمش فریزر و همین راحتی. سیر هم نداره، اگه سیر بهش بزنین شیوید بهش بزنین میشه سبزی کوکو یا میشه سبزی پلو، تفاوتش همینه. و اسفناج هم بعد ازش حذف بشه. پاک کردنش هم بهتون یاد بدم. ببینین پاک کردن گیش نیست، همونجوری که بهتون گفتم دو تا قسمت پایینش همیشه برگ داره، بالاش هم برگ داره دیگه، پا تا پایینش کچله. از اینجا همیشه قطعش کنین، اینو دیگه بذارین بمونه. بعضی خب میخواد مثلا زیادی علفی نشه یا چیز بشه این کارو میکنه، ولی من معمولا اینم توش میندازم. بیشترین عطر گیش نیست تو ریشش و تو ساقش هستش. اگه ساقش خیلی ترد هست همینجوری چیزش بکنم، ولی اگه ساقش دیدین چوبیه اینا رو بگیرین حتما. خب اما جعفری پاک کردنش به این شکله. تو
شما ببینید جعفری ها همیشه اینجوری هست، سرش مثل حالت شاخ گوز شاخ شاخ هست همیشه، ببینید پایینش کچلی داره بالاش این ریختیه، بوش هم که متفاوته. جعفری اینجوری پاکش میکنن، دیگه قسمت های دیگرش رو دور میریزن، ببینید اینجوری سر برگاش رو استفاده میکنیم. این تفاوت این دوتا شد. حالا اسفناج، اسفناج هم اگه تمیز باشه کسش رو در بیارم اینجوری، اگه باشه کلن فقط این قسمت تهش رو میکنیم همینجوری میریزیم توش، اینا همش باید باشه توش. اسفناج میدونی که اگه همین انقدر رو من بجوشونم میشه انقدر میشه یه قاشق غذا خوری. اسفناج یکی از چیزاش همینه. پس ساقه‌هاش هم بذاریم بمونه اگه ترتمیز بود و خوب بود، یعنی اون این که همه چیزش خیلی عالیه. من همینجوری همش رو میذارم بعدا خوردش میکنیم دیگه، همون که اگه میخواییم تو سبدتون جا بشه اینجوری دو نصفش بکنیم. بعد اینا رو پاک کردم، بعد میرم سراغ ترفرنگی. ترفرنگی هم که خیلی آسونه، من چون از بلندر میخوام استفاده بکنم همه رو میریزم توش، زیاد خوردش نمیکنم اینجا و اون تو خودش همه رو خورد میکنه. بیرون هم که میدین معمولا سبزی فروش تو ایران مقامات شده بودش که الان نمیده هنوز هستن یا نه، سبزی سفارش میدن خودشون براتون پاک میکردن یا خورد کرده آماده داشتن. این خونگی میخوایم بکنیم که دیگه راش همینه دیگه. اینم جعفری ببینید ساقه‌هاش همش رو میریزیم دور. بیزم فراموش کردم بهتون میگم اگه خارج کشور هستین یه دونه گیاه یا سبزی هستش اینجا تو سوپرمارکت ها همه جا میفروشن به اسم کیل، اینو حتما بگیرین اندازه یه دستش رو تو آشتون خورد بکنین، پر از این ویتامینه، خیلی انواع ویتامین ها رو داره و خیلی واسه سلامتی خوبه. اگه دوست دارین که آشتون خیلی پرملوت و مقوی بشه اونم بهش یه ذره اضافه کن، زیاد نریزین یه مقدار خیلی کم همراه سبزی هاشتون قاطی بکنین، اونم خوب میشه خیلی پرملوت و خوبش میکنه مقوی میشه. خب سبزی هاونو من پاک کردم به این شکل در اومد. حالا نوبت ترفرنگی هم میرسه، اون قسمت که سبز بود و جدا کردم و چون میخوام ماشین کنم لازم نیست اینا خورد بشه، این شکل من همه اندازه میزم اینجا که بعد ببرم بشورم و تمام. معمولا قسمت بالاییش اگه اون یکی کجاست نشونتون بدم پر از گله، اینا اینو حتما دونه دونه باید باز بکنین و بشون، ولی اینا چون گل نداره من همینجوری ریختم، اونو باید دونه دونه من بازش کنم برق برقش بکنم و بعد بشونمش تا اون گلاش که تمیز شد بعد خورد کنم بریزم این تو. بعد همینجور نگاه میکنم اگه چیز گلی بود سوال کنم. اینم همش تمیز، این آماده شد، این شد سبزی آشما به همین راحتی. اینم از ترکیبات این، حالا خورد کردن چند بعد نشونتون میدم و دیگه تمومش میکنم. سبزی ها رو من شستم و به این شکل در من آماده خورد شده به این طرف انگیرم بشن درسته تقریبا همون لاش رو شستم، گلایی که داشت تمیز و تمیز شد و اینم آبش تقریبا رفته و آماده است که ما اینا رو شروع کنیم به خورد کردن. خیلی هم که بهتون گفته بودم رفتم خریدم که یه ذره شو قاطی این بکنم، گفتم شکلش هم بهتون نشون بدم. اگه داشتین یه ذره از این اندازه یه مش برای این مقداری که من بهتون نشون دادم توش قاطی بکنیم، خیلی ویتامین بالایی داره. الان درش هم باز کنم شکلش رو بهتون نشون بدم. خب ببینین کیل این ریختی، البته اینا خورد شده است، برگه بزرگی داره اندازه کاهو که اینا رو خوردش کردم. ببینین اینجوریه یه ذره سفته، وقتی هم میخوریم مزه تهمزه مثالت کلم داره، یه ذره برگاش ببینیم که سفته. اینو تو آش بریزین خیلی خوبه، ویتامین خیلی بالایی داره اینا، هم تو سالاد میتونیم بخوریم هم به صورت خام بخوریم، پخته شده بخوریم، همه جور میشه اینو استفاده کرد. هم از کیله تاش هم بهتون نشون بدم، ببینیم نوشه کیله. خب به این شکل میریزمشون تو این و
اسباب و عشق بردشون میکنیم. سادگی واقعا یادتون باشه سبزی هاش نباید خیلی ریز خورد بشه، برای کوکو و پلو هستش که سبزی رو خیلی ریز میکنیم، ولی برای سبزی هاش یه ذره باید درشت باشه. این حتما یادتون باشه. خب این هم از سبزی هامون، ببینید که شنگ شنگ تو 5 دقیقه همه رو خوردش کردیم، حاضر آماده. یالا کیسه فریزری میکنم و میذارمش تو فریزر و تموم. همه مینه رو کیسه میکنم هر کدوم رو در من حدود 200 گرمشون میکنم. سه تا بسته به ما داد دیگه.